من آدمی که 6 ماه پیش بودم نیستم. شرایط همچنان بد و این روی نسل جدید هنگ کنگ تأثیر گذاشته. جاناتان دانش آموز دوره راهنمایی است. یکی از هزاران نوجوانی که در هنگ کنگ تظاهرات می کنند. او را در جریان درگیری های دانشگاه پلی‌تکنیک دستگیر کردند. جایی که صحنه یکی از خشنترین درگیری ها بود. صدها کودک که حتی برای درس خوندن در این دانشگاه هنوز جوان هستند، یک مرتبه دیدن که توی دانشگاه گیر افتادن. دیدم که معلماشون التماس میکردن که بیان داخل و اونها را به یه جای امن منتقل کنن. سوال اینه که چرا این همه بچه اینطور خطر میکنن؟ من نگران امنیتم هستم، اما بیشتر نگران آیندمم، نگران آینده هنگ کنگ. کجا میخوایم زندگی کنیم؟ اگه توی شهر امن زندگی کنیم اما آزادی و دموکراسی نباشه، مردم کاری رو که میخوان نمیتونن بکنن، نمیتونن اونجوری که میخوان فکر کنن. اما عده‌ای از روانشناسان نگرانند. آنها هشدار میدهند که اعتراض‌ها تأثیرات مخربی دارند. بچه‌هایی رو دیدم که نمیتونن روی درسشون تمرکز کنن. این خیلی نگران کننده است. سطح یادگیریشون داره به شدت میاد پایین. شبها نمیتونن بخوابن، تا ساعت 1 یا 2 شب با تلفنشون مشغولن. بنابراین بیشتر مریض میشن. امسال بیش از 6000 معترض دستگیر شدند. نزدیک به 1000 نفر از آنها زیر 18 سال بودند. وقتی تو دانشگاه پلی‌تکنیک گیر افتاده بودین، چی تو ذهنت بود؟ هنوز ترسی رو که داشتم خاطرم هست. داشتم صبحونه میخوردم که یهو گریم گرفت، چون به فکر آینده افتادم. ممکنه منو 10 سال بندازن زندان و دیگه نتونم دوستام رو ببینم، پدر و مادرم و معلمام و اونایی رو که منو دوست دارن. روانشناسان میگویند تجربه ماها ناراحتی مشکلات مزمنی برای کودکان ایجاد میکند. متوجه شدم که بچه‌ها دارن روش برخوردشون با این ناراحتی مشترک رو تغییر میدن. اونا دارن این اعتراض‌ها رو با زندگی عادیشون ادغام میکنن. بعد از یه مدت میبینید که این بچه‌ها با بچه‌های کشورهای پیشرفته دیگه متفاوت خواهند بود. بی‌اعتمادی به دولت، پلیس و سیستم‌ها نگران کننده است. نیک بیک، BBC News.